سلام، خوبید بچه‌ها؟ امروز اومدیم که یه وسیله ورزشی دیگه رو بهتون معرفی کنیم که حداقل هممون یه بار کارمون بهش افتاده. کش‌های ورزشی، کش‌های مینی لوپ داریم، پیلاتس، پاورباند، یه 8 نوع یا 7 نوع کش هستش با اینها. حالا همه‌شو ما نداریم، ولی واسه تمرین‌هاش ما ویدیو درست می‌کنیم واسه هر 7 تا کش که پلیلیستمون کامل بشه و با هم دیگه شهری قشنگ و زیبا بسازیم. من مسیح بهاری خوشحال میشم که با لایک و سابتون از ما و تیممون حمایت میکنید و بهمون انرژی میدید. بریم سراغ اولین کشی که قرار معرفی کنیم، کش مینی لوپ که هممون میشناسیمش، حداقل یه بار دیدیمش، یه بار تو پامون انداختیم. به بچه 2 ساله هم بدی باهاش میتونه ابداکشن و اداکشن و فلکشن ران داشته باشه، یعنی چیز تمرینای سادهش که یه سری عمومیه دیگه، اینجوری بگیم. خب ما اینجا 6 تا از مقاومتاشو داریم، تو مقاومت‌های مختلفی از فکر کنم 2 تا مقاومت دیگه‌ای هم داشته باشه. این مینی لوپ‌ها بیشتر تو مرکز فیزیوتراپی و کلینیک پزشکی‌ها و از این قبیل استفاده میشه و کم کم که مقاومت‌های زیادی یعنی و قدرت‌های بیشتری از این کش اومده وارد باشگاه میشه و تونستن باش عضلات مختلفی رو درگیر کنن. آسیب کمتری داره این وسایل، زوایای مختلفی داره و از این قبیل که باز تو کش‌های بعدی که الان تو همین ویدیو قرار ببینید بهتون معرفی. خب این کش‌های مینی لوپو ما میتونیم تو زوایای مختلفی استفاده کنیم، همونطور که گفتم میتونیم عضلات مختلفی رو باش تمرین بدیم. فقط سعی کنید اینو به اندازه توانتون و سابقه تمرینیتون انتخاب کنید. یه هنری قوی ترین مقاومتش رو بگیرید، مشکیاش مقاومت بیشتری از همشون دارن. بعد توی یه سری تمرینات ما حتما مثلا مقاومت کمی نیاز داریم که مفاصلمون آسیب نبینه و اون عضلاتی که میخوایم خوب و درست درگیر بشن. همونطور که باز گفتم این تو مرکز درمانی و توانبخشی استفاده میشده و هنوزم استفاده میشه. خیلی از فیزیوتراپیستا هنوز از این تو مرکز تمرینشون استفاده میکنن و جزء برنامه‌های تمرینشون هست. کشی که این قسمت ببینید کش متصل شونده به در هستش، 5-6 تا مقاومت داره، باز از جنس لاتکس هستش مثل کش‌های مینی لوپ. واسه افرادی که بوکس کار میکنن، ورزش رزمی کار میکنن، مقاومت‌های مختلفی داره، خیلی بهتره واسهشون و تو باشگاهشون هم که برید احتمال زیاد از این کش‌ها ببینید و مشاهده کنید. کش بعدی که قراره بهتون معرفی کنیم، عکسش این گوشه میبینید، کش CX هستش یا بهش میگن کش لوله دسته‌دار، ولی CX آمیانه ترشه و بهترشه که از جنس پلاستیک سخت هستش واسه ورزش‌های قدرتی تر و کش قوی تری هستش نسبت به کش قبلی که معرفی کردم بهتون. باز میتونید اینو تمریناتتون بذارید و استفاده کنید. باز ما میگم تمریناتشو داریم، تو ویدیوهای بعدی قراره بیشتر بهشون بپردازیم. کش یه خوبی که داره، میتونید شما توی خونه هم اون تمرینات رو انجام بدید و خطر خیلی کمی داره نسبت به وسیله ورزشی اگه تو خونه دارید استفاده میکنید. حمایت کنید بچه رو میگیرن. ما به خدا تیم قویه، یعنی پشت صحنه پر، حالا بعضیا نمیخوان تو صحنه باشن. دقیقاً. بریم کش پاورباند رو بهتون معرفی کنم. این باز یه نوع دیگه‌ش هم داره که ضخامت بیشتری داره، قطر بیشتری داره، اینجوری بگیم. این کش‌ها معروف کش بارفیکس هم هستن، خیلی قدرت بیشتری دارن نسبت به اون کش‌ها. میتونید خیلی تمرینات متفاوت تری نسبت به بقیه کش‌ها باش انجام بدید، تمرینات مقاومتی و استقامتی بیشتری میتونید باش انجام بدید. یه خوبی داره که ما یادش بخیر یه زمان توی تمرینات استقامتی قدرتی فوتبالمون هم استفاده می‌کنیم واسه کمر و رون پا، ساق پا. خیلی تمرینات مختلفی میشه باش انجام داد که باز خوشحال میشیم ما رو تو ادامه راه حمایت کنید که ویدیوامون رو با انرژی بذاریم. کش بعدی که قرار ببینید این بالا باز تصویرش هست، کش 8 شکل یا معروف به کش ایروبیک. طول و عرض کمتری داره و باز تمرینات خاصی رو نسبت بهش میشه انجام داد. ما یه ویدیو اختصاصی راجع به تمام این کش، حالا یه خلاصه خیلی ریز داریم از همشون میگیم. ویدیو کاملی راجع به هر کدومشون بهتون میدیم قبل تمرینش اگه تونستیم، ولی تمریناتشون رو به اختصاص واسه هر کدوم داریم. کش پیلاتس کش بعدیه که داریم معرفی میکنیم بهتون. میشناسید این چیزایی که ما داریم معرفی میکنیم
فقط یه توضیحات ریزی داریم راجبش بهتون میدیم که با دانش بیشتری به سراغ تامیناش بریم ماها. این کش به خاطر مقاومت کمی که داشت باز تو فیزیوتراپی خیلی استفاده میشد و توان بخشی ها، مثل دقیقاً کش مینی لوپ و هنوز هم استفاده میشه و خودمون هم استفاده کردیم، شاید شما هم استفاده کرده باشید. بالاخره یه بار کارمون افتاده، واقعا اولی ویدیو هم گفتم آسیب و درد با این سبک زندگی بعدی که ما داریم سراغمون میاد بالاخره. خب بیایید از ما حمایت کنید و با هم شهری قشنگ و زیبا بسازید.